عزیزم مامان بزرگ خودمی. چرا بهمون نگفتی؟ حتما مامانت میدونسته این شهناز عمدن از هممون مخفی کرده. مامانم نمیدونست مامان بزرگ. برای همتون سورپرایز بود. خب هر چی که بود برای بقیه بود. من باید میدونستم چون من مامان بزرگتم مگه. مامان بزرگ عزیزم. بشین. بشین. ببینم اون چرا یه گوشه گرفته نشسته؟ تو از اومدنم خوشحال نشدی ها؟ مشخصه. خب خوشحالی خودش باید تموم بشه که برای من خوشحال شه. آره. ای حاله؟ آره خوشحالم. از چی آخه؟ از اومدن من یا از عروسیت؟ ببینم چی شده حاله؟ چرا اینقدر جدی؟ خوشحالی مگه نه؟ حاله دخترم برو توی اتاق مامان بزرگ عروس اینطوری توی جمع با این قیافه نمیشینه. برو توی اتاق. بیا دختر این ماسک روی صورتت بذار. عمه دوست داره. نمیخوام بذارم. دیگه صلاح خودته. به مامان بزرگت هم بگو. حاله اینجا چه خبره؟ نامزدیمه یا شاید عروسیمه؟ نمیدونم یعنی چی؟ با کی نامزد میکنی؟ نمیدونم. منو احمق فرض میکنی؟ تو که یکی دیگر رو دوست داشتی. نه هیچ کس رو دوست نداشتم. تو خودت بهم گفته بودی حاله. دروغ گفته بودم. دروغ؟ چرا؟ همینطوری واسه اینکه سوء تفاهم تو رو از بین ببرم. تو به من دروغ گفتی؟ یعنی منو بازی دادی؟ چطور تونستی حاله؟ آره نه خیر اون دروغ نبود. حرفات همش واقعی بود. اینطوری دیگه کسی الکی به هم دروغ نمیگه. این روغن مورم به موهات بزن. همه کارای عروسو به من سپرده. سلام علیکم دخترم. الان تو میدونی کی اومده؟ نه. حمزه اومده. آره اومده سمین. حمزه؟ خب با من بیا. ببین چقدر صورتت خسته است. بیا اول برات لباس حاضر میکنم. تو برو دست صورتتو بشور. من نمیخوام اینجوری باش رو بروشی. ها؟ تو که نیاز نداری. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.